سلام حضور دوستان کانال دازور ترنینگ، آموزش فوق حرفه‌ای در خدمتتون هستیم. دازور علی هستم. در این پارت ویژه اشاره‌ای به بهترین تکنیک ها و کلی مطالب جالب در مورد دازی میکنیم که این دستگاه قدرتمند چطوری شما را یک گام هر روز با ما باشید به موفقیت نزدیکتر میکنه. دوستان عزیز، امیدوارم حالتون خوب باشه، امیدوارم سرشار از انرژی مثبت باشید، امیدوارم بتونید واسه هر مشکلی یه راه حل مهم پیدا کنید و گام به گام حرفه‌ای با ما بیاد که انشالله به موفقیت 100% در حیطه دازینگ، علم ناشناخته‌ای که در ایران متاسفانه ناشناخته مونده، دست پیدا کنید. حالا به چه دلیلی ناشناخته مونده؟ 1001 دلیل هستش که ما دیگه وقتش نیست اشاره کنیم، ولی حیف و صد حیف که این علم زودتر در اختیار دوستان و خیلی از هواداران این بیزینس قرار نگرفته که حداقل موفقیتی حاصل کرده باشند و لذتش هم برده باشند و ادامه دار باشه، بتونن علمشون در اختیار دیگران دوستان بذارن. دوستان عزیز، وارد مبحث اصلیمون میشیم. دوستان، هر چیزی که مولکول و اتم داشته باشه انرژی تولید میکنه، انرژی ساطع میکنه. حالا ما بعضی موقع یونا رو با سطح انرژی ساطع شده اشتباه میگیریم. بله، نقره یونیزه میشه، چیز میشه، سولفاته میشه، مفرغ همچنین پوسیدگی ایجاد میشه، سولفات ایجاد میکنه. ولی طلا دوستان، اینا با اون اشتباه نگیرید، انرژی ساطع میکنه. یعنی انرژی ساطع شده از طلایی که در زیر زمینه، در بافت زیر زمینه 10 برابر راحت تر کشف میشه تا نقره و مفرق، حالا در هر سطح و سطوحی که باشن. ببین، طلا را دوستان نوع پراکندگی انرژیش ها با یونیزه شدن بعضی از حالا همین نقره که تو دست منه یا مفرق یا افجوج یا هر فلز باستانی دیگری اشتباه نگیرید. طلا بسیار بسیار فلز نجیب و قدرتمندی هستش. دوستان همونطور که اشاره کردن در پارتای قبلی، کسی ترس و وحشت براش مثلا رخ میداد، از ارتفاعی پرت میشد یا حیوان وحشی چیزی بهش حمله میکرد، آب طلا بهش میدادن که بدنش ریلکس بشه. پس ببین طلا قدرتش چیه. وقتی طلا قدرت داره یه بدن یا ریلکس کنه، از حالت استرس، فشار و درماندگی روحی روانی در بیاره، ببین قدرتش دیگه تخمین بزن خودت تو ذهنت و ببین وقتی با دازین به سراغ چنین مکانی میری، اگه طلا باشه چه اتفاقی میفته و با چه سرعتی شما به دل طلاهای باستانی که در عمق دفن شدن میزنید. منطقه ای که مشاهده میکنید کلا باستانی هستش، صخره ها بالا هستن، کلا گوردخمه‌های چه خالی چه پر درشون قرار داره، غارهای بسیار بسیار زیبایی دارن. همین تپه که روش هستیم مملو از مقبره های باستانی هستش، مقبره هایی که در طول چندین دوره تاریخی اینجا شکل گرفتن و الان ما خود 2 تا تپه، یک تومولوس پایینتر، این تپه بزرگی است که ما روش وایسادیم اومدیم اینجا که مطالب بسیار بسیار مفید رو براتون دوستان بگیم. پس دوستان اینا در جریان باشید. طلایی که شما قایم میکنید جهت تمرین و بهش دسترسی پیدا میکنید، حالا 10 متر جلوتر، 20 متر جلوتر، بستگی به قدرت اون دازو که داره مراحل حرفه‌گری و مراحل گام به گام پشت سر میذاره، فرق داره با اون طلایی که در عمق دفنه. طلایی که در عمق دفنه حداقل 10 برابره فلزی که شما رو صد دارین دنبالش میگردین بیشتر قدرت میده و دستگاه را وادار به واکنش شدید میکنه. اینا در ذهنتون داشته باشید که پس فلزی که در عمقه با فلزی که روی سطح، شما دوستان سوال میکنن داداش من مثلا یه انگشتر در فاصله 20 متری زدم، آنتن چطور عمل کرد و چطور عمل نکرد؟ دوست عزیزم، بحث ما اینه که ما در عمق باید ببینیم چیکار میکنیم. بحث ما اینه که در عمق با چی طرف هستیم. طلا فلز پاکی هستش،
طلا فلز ضد پوسیدگی هستش، خوردگی نداره به هیچ عنوان و فوق العاده انرژی های بسیار زیادی از خودش ساطع میکنه که به راحتی هرچه تمامتر دستگاه دازینگ در هر فاصله ای که باشه، الان درون این تپه هر جاش که باشه که فاصله نزدیکه، حتی تا پای دامنه اون صخره‌ای که روبرومون هست، ما اینجا که بزنیم اگر هر چقدر طلا اونجا باشه راحت اینجا رد به ما میده، منوط به اینکه این طلاها در زیر باشن، طلاهای باستانی باشن، شما را تا 1 کیلومتر دنبال خودش میکشونه. این کفشه که دارم من براتون توضیح. ولی اینا در جریان باشید که با طلاهای امروزی دوستان عزیز یکم تفاوت بینشون بذارید. خدمت شما عرض کنم هر چقدر ما قدرتمون حین آنتنگیری بیشتر باشه، اینم براتون بگم نکته کلیدی هستش، فاصله دور و نزدیک نداره. هر اندازه‌ای که دازینگ در همون فاصله 500 متری روی نقطه زوم میکنه و واکنش نشون میده، در فاصله 200 متری هم باید همون قدرت رو داشته باشه. پس دوستان فکر نکنید شما اگه دوره قدرتش کمتره از نزدیک بیشتره، یا از دور بیشتره از نزدیک میاد کمتره. من این سوالات رو بر اساس کامنت های دوستان دارم میذارم تو این سیستم، تو این پارت امروزی، چون خیلی از دوستان یه سوالاتی میکنن آقا ما از دور میزنیم قویه، میایم از نزدیک میزنیم ضعیفه. ما چنین چیزی نداریم، اینا تماما خطای دازور هستش. ما امروز صرفا در مورد طلا داریم صحبت میکنیم، صرفا در مورد فلز طلا. چون دوستان سوال کردن آقای تماسی چرا مثلا طلا ندادی، ما دلیلش رو میدونیم. به 1001 دلیل من نمیتونم بعضی موقع، بحث من آموزشیه ولی امروز اختصاصا رو طلا دارم کار میکنم، چون بحث ما آموزشیه. من اگر تو یک حفاری یک سکه در بیارم طلا، خب دیگه خودتون بعد حدس بزنید چی میشه، یا یک ظرفی من در بیارم یا هر چیز، اصلا یک دگمه باستان پیرهن یا یک چی بگم خنجر کوچیکی 5 سانتی طلا من در بیارم به راحتی، خب عواقبش هم باید در نظر بگیریم. دوستان خواهش میکنم کلیات رو در نظر بگیرید. این جزئیاتی که مثلا میبینید اینا را هم آسیب به ما میزنه، هم آسیب به علم و دانایی خودتون میزنه که ما میخوایم کانال در هر صورت قدرتمند به جلو ببریم و نکات بسیار بسیار مهم هم خدمتتون عرض کنیم. اینی که دوستی میگه من طلا رو گذاشتم 10 متری، اونجا رو 50 متری دقیق میره ولی وقتی میرم نزدیکش اشتباه ضعیف میزنه. دوست عزیز این خطای دازور هستش. وقتی یک فلزی موجود باشه، حالا چه در سطح چه در عمق مبناش و پای و اساسش فرق میکنه. عمق قدرت بیشتری داره، عمق محدوده بیشتری ها انرژی اشغال کرده و به همین دلیلی که شما با قدرت و با دقت بسیار زیادی میزنید و قدرت دستگاه شما رو شوکه میکنه اگر یه طلایی باشه. حالا انشالله که با دست خودتون یه حلقه، یه سکه، یه ظرف، هر چیز، یه ریتون، یه جام، یه مجسمه، هر آن چیزی که لیاقت شده دارین در بیارید تا بعد متوجه بشی که قدرت بازخورد دستگاه دازینگ در متراژ بالا، مثلا آقا 500 متر جلوتر یا 2 متر پایینتر، حالا فرق اصلا نزدیک اون راه مالرو باشه که پای صخره‌های روبرویمون هست، اصلا طلا اونجا باشه، اینجا که ما دستگاه بزنیم هیچ تفاوتی نداره که من با 2 متری 3 متری بخوام بزنم، هیچ گونه تفاوتی احساس نمیشه. اینجا اسم نامی داره، اینجا بخشی از تله یا تپه خنگ زرین هستش. حالا اصطلاحات زیادی هستش، یه از باور دارن که خنگ زرین یعنی اسب زرین، بعضی ها میگن نه خمره های زرین و چیزهای طلاهای بسیار زیاد اینجا هم به صورت تصادفی حالا هر چی اشتزاریم پیدا شده. پس ما در محیط هایی میان که دوستان لذتشو ببرن و انگار در محیط قرار دارن. دوستان بازم آخرین خواهشی که ازتون دارم اینه که طلایی که تو صد برای آموزش استفاده میکنید، چه در منزل یک محیط آلوده است، خب تا شما هر چقدر حساب کنی همسایه اطراف طلا دارن، اتومبیلایی که تو خیابون رد میشن طلا شاید توشون باشین، دستگاه خواه یا ناخواه رو اینا اثر داره. پس نیایید این مورد رو یا میرید تو طبیعت میندازید 10 متریتون، خب من الان یه طلایی میندازم 20 متریم، من خب این انتظار ندارم این طلایی که 20 متری منه با اونی که تو عمق 10 متری 2000 ساله یا تو عمق 1 متری 3000 ساله واکنشش یکی باشه. پس دوستان این مطالب با سر جای خودشون قرار بدیم و هیچ
کدوم از مباحث ها با دیگری قاطی نکنید. دوستان عزیز با ما باشید در ادامه. دوستان عزیزم خدمت دوستان عرض کنم، دوستان خیلی سوالات عجیبی میپرسن راجع به قدرت دازین چیکار میکنه چیکار نمیکنه. ببین دوست عزیز من، پدیده تونل زنی کوانتومین در فیزیک هستش. اصلا میگه ذره به اجازه میده از هر چیزی عبور کنه. ذره از صخره باشه، کوه باشه، نمیدونم فولاد باشه، هرچی باشه ذره ازش عبور میکنه، از هر مانعی عبور میکنه. ولی از دید فیزیک کلاسیک اینطور نیست. فیزیک کوانتومی ثابت کرده ذره توانایی عبور از هر چیز داره. حالا شما میگی آقا پشت این صخره چطوری دازین گبل میگه؟ دازین قدرتش همینه. این علم فیزیکی که تو دازین قوقا میکنه. همین فلز برنجی که ما تو دستمون داریم، همین فلز برنجی که ما هر روز داریم ارائه میدیم خدمت دوستان، در ظاهر فقط یه فلز ساده و سرد هستش و براق، اما درون خودش شبکه منظم و زنده از اتم ها داره. شناخت این نکته کلیدی بسیار از رفتارهای دازینگ برای شما اوکی میکنه که فلان قدرت دازینگ از کجا نشأت میگیره. دوست عزیز من، قدرت نفوذ دازینگ در هر چیزی هستش. تو 10 تا لایه بتون داشته باش، پشتش طلا داشته باش، این میزنه. قربونت برم. این نیست که شما بیاید دنبال دلیل‌های عجیب و غریب بگردید. دوستان عزیز، کیفیت برنج ها متفاوته. حالا مثلا BCC میگن، FCC میگن، کاربردهاشون متفاوته. بعضیاش کاربردشون در ساختار مثلا چیزهای خاصی مثل فلزات ظروفی، چیزی ظرفایی، لوله های مثلا خدمت شما کنم برنجی یا چیزهای دیگه هستش. ولی این ساختاری که ما داریم برای شما تدریس میکنیم و اوکی کارمون برای گرفتن امواج از زیر، این کیفیت عدد اتمیش طوری چیده شده است که بتونه بیشترین حجم امواج از زیر بگیره. دلیلی که ما تاکید میکنیم از برنج از متریال با کیفیت استفاده کن چیه دوستان؟ اینه که شما بتونید راحت طلا ردیابی کنید، راحت نقره بزنید. دوست عزیز من، تنها دلیل همینه که خدمتتون عرض میکنم کیفیت خود اتم‌ها و مولکولای این نوع برنجه که به شما اجازه موفقیت میده. خب اگه یه برنجی باشه ناخالصی داشته باشه، خب شما طلا رو دادید، خب طلا میره خوراک سه. چطوری شما میخواید موفق بشین؟ دنبال بافت خودش میگرده، آهن داره، قل داره، حالا سرب داره، ناخالصی هم. طلا شما بهش دادین، آدم بسیار حرفه‌ای هم هستیم، خب طلا میره مقام سوم چهارم به دست میاره که برای شما پیدا کنه. به همین دلیل دستگاه گیج میزنه، دستگاه اصلا خوب سنس نمیشه و دستگاه اصلا نمیتونه ردیابی کنه، چه برسه به نقطه زنی. دوستان در ادامه این بحث مهم با ما باشید. دوستان عزیزم، همینطور که میدید ما امروز گفتیم مبحث طلا، فقط ما با طلا کار داریم. ما امروز مبحثمون طلاست. به خاطر سوالاتی که دوستان پرسیدن آقا چرا طلا نمیزنی و دلیلش چیه، هیچ دلیلی نداره. مبحث ما آموزشی هستش دوستان عزیزم و ما طلا هم قدرتش بیشتره، هم سطح انرژی که نسبت به بقیه فلزات ساطع میکنه بیشتره، هم کار دازور را راحت تر میکنه. یعنی یه دازور انشالله که همتون به طلا دست پیدا کنید. اگر برخورد کردید به طلا، بعد متوجه میشید که گیرایی طلا چقدر راحته. من دستامو تمیز کردم، خوراکمون رو عوض کردیم، طلا گذاشتیم، طلا رو هم یه چند باری بهش مالش میدیم، همین بس بسیار ساده. حالا دوستان زیادی هم در مورد خیلی سوال داریم که دوستان از مبتدیان سوال میکنن که چه باید بکنیم، که سعی میکنیم در این پارت هم اجمالی نه کلی و دقیق توضیحشون رو بدیم. دوستان عزیز، شما خوراک طلا که بدید، بهترین هنر خوراک طلا که من میگم 1 طلا استفاده کن، 2 طلا، 3 نقره، 4 مفرق. بحثش چیه؟ چون طلا راحت تر پیدا میشه. یه عده از دوستان از روی حالا
به دلیل ناآگاهی یا مطلب برداری های بسیار مبتدی در این فضای مجازی و این ور اونور دچار خطای محاسباتی یون و یونیزه شدن و انرژی میشن. طلا انرژی تولید میکنه دوست من، مفرغ نیست که پوسیده بشه اکسید بشه یونش شما دنبال یونش بگردی. کی گفته دنبال یون میگرده؟ سطح انرژی رو پیدا میکنه دازی، انرژی که برمیخیزه، حالا چه نقره باشه، چه مفرغ باشه، چه طلا باشه. طلا قدرتش بیشتر، اونا پوسیده میشن یون تولید میکنن، طلا که یونیزه نمیشه. طلا از خودش انرژی ساطع میکنه چون فلز بسیار نجیب و یک دست و پاکی هستش و چوگالی بالایی هم داره، پیدا کردنش از بقیه چیزها بسیار بسیار راحت. خب همونطوری که ما عرض کردیم الان میخوایم اجمال گویی، از اول یه اجمال گویی کنیم و بریم روی نکته‌های اصلی. دوستان سوال کردن آقای تماسبی طلا که استفاده نمی‌کنی دلیلش چیه؟ دوست من هیچ دلیلی نداره. طلا ما فقط بحثمون آموزشی هستش، چه طلا بدیم چه نقره. ولی یه جای اگر نقره مفرغی به مادات شاید بتونیم اینجا در بیاریم به شما تو هر عمقی بدیم. حالا نه عمقای زیاد، من خب نمیتونم تو 5 متری وایسم در بیارم، نه عمقی باشه که قابل دسترسی، میگن دوستا اینم این زه. ولی اگر یه تیکه طلا در بیارم 1000 فرمول پشتش چیده میشه. دوستان اینم در نظر بگیریم، بس آموزشی نکات بگیرید عزیزان. طلامونو گذاشتیم، دستامونو خدمت دوستانی میگم که ابتدایی کارشونه، اوایل کارشونه. دوستان دازینگ راحت توی دستتون بگیرید بدون اینکه احساس کنید وزنشو. همینطوری روی انگشتاتون، روی 4 انگشتتون پایه ها را نگر میدارید. شستتون هم هنوز نیامده، خوراکم خود تو دستتون هست. وقتی انگشتر باشه میاد میچسب اینجا بهتره، نبود دیگه مجبورید این طلا را توی یک نزدیکترین حالت به پایه قرار بدید. خب ما یه خود پایه ها رو 4 تا انگشتن، شستمونم آماده. بعد میایم شستمون رو میذاریم پشت آنتنا، خوراکم خود کف دستمون چسبیده است چون حلقه نیست. دستمون الان آماده است، همونجا دیگه آمادگیمون رو به دست میاریم. بعد از اینکه کف دستمون آرامش به دست داد، نفس عمیق کشیدی، 2 تا شست تا پشت زاویه 90 درجه آنتنا سوار میکنی و میای بالا. یه سنس هم رو زمین میکنی چند ثانیه، یا اصلا دستگاهت هم گذاشتی رو زمین، طوری میای بالا. ببین دوست از این طلا، ببین برگشت به همین راحتی. چه من طلا بدم چه من نقره بدم، بحث من آموزش هستش که دوستان یک به یک این مطالب رو یاد بگیرن، یک به یک. ولی خب ما دیگه امروز از طلا استفاده میکنیم. دوباره دوستان یک بار سنس کردین کافیه تا موقعی که تعویض خوراک کنی. اینم مد نظر دوستان باشه. 4 جهت رو میزنید. اگر روی تپه اینطوری وایساده باشید که خیلی عالیه، چون محیطای زیادی رو تو پارتای قبلی گفتم تحت پوشش قرار میدید، راحت‌تر میتونید دستگاه بزنید، راحت‌تر از پس هر مانعی برمیایید. ببین الان ما اینجا بخوام اشاره کنم، یه سنگی اونجا هست که دورش سنگ چیده شده و کار شده. ما دیگه نیاز نیست که این درست سرازیریه، ما روش مسلطیم، اینجا دیگه نیاز نیست من برم. من الان خوراکم طلاست و روی خود سنگ آمادگی ما که به دست آوردم جفت شستامو بر میدارم. ببین دوستان گفتم اینم برای آماتورا، وقتی آماده بودی و دستت تراز بود، ترازا ذهن انجام میده. دوست من این نکته مهمیه، ترازا بر اساس تکرار و تمرین به دست بیار. مارک های جدیدی تو بازار الان وجود داره که اومدن یه ترازی گذاشتن رو دست. خود دوست عزیز، تا این دوست ما که میخواد کار کنه، تا بخواد تراز رو پیدا کنه، این ترازی که رو دستگاه نصبه، خب کل تعادل ذهنی و همه چیش به هم میخوره. چطوری دستگاه کار میکنه؟ شما باید روش تراز گرفتن 2 تا آنتن و پایه دازینگ رو حس کنید و یاد بگیرید و در ذهنتون حک بشه، عین لیزر حک بشه. باید یادش بگیری، باید طریقه تراز گرفتن دستت طی تمرینای زیاد یاد بگیری. مهمترین چی تو دازینگ زدن، بخوایم یکی از مباحث مهم ما روش تاکید کنیم، تراز گرفتن دسته. دست اگر ناتراز باشه، ببین من عمدن الان دست مثلا چپم تراز نیست، ببین من الان 2 تا دستم تراز نیست، ببین
سرعت اصلا ولی وقتی من تراز میگیرم رو به سنگ مقابل، دوست عزیز ببین سرعت رو ببین، سرعت یکیه، واکنش یکیه. تا لحظه ای که دوستان عزیز شما سرعت واکنشتون، سرعت همگرایی و واگراییتون چه باز بشه چه جمع بشه در یک سرعت متعادلی نباشه، شما مطمئن باشید هنوز موفق نشدید تراز وایسید، هنوز موفق نشدید دستتون رو تراز بگیرید و هنوز نمیتونید تصمیم بگیرید که کوچکترین نظری بدید که فلانجا جنس هست یا نیست، یا رگه آب هست، اشیا باسان هست یا معدن هست. دوست عزیز من، تراز گرفتن دست را خواهش میکنم به تمامی دوستان کانال و به تمام دوستداران در سراسر ایران پهناور متمدن، باز کل این کره خاکی، تمام کشورهایی که دوستدار دازینگن، باید دستتون ترازش میلیمتری باشه. یعنی به حدی باید شما تراز باشه که در کمترین ثانیه وقتی سنس میکنی میای بالا، ببین دست من تراز، سرعت یکی. به این میگن تراز گرفتن. شما باید اینقدر کار کنید که بلافاصله بعد از اینکه حین سنس اومدین بالا در کمتر از ثانیه‌ای بتونید دستتون رو تراز کنید. من الان یه سنگ به قبری هستش، سنگ روی قبر، بغل همین درخچه روبرومونه، من میخوام این قبر اینجا بزنم. ببین چقدر مگه طول میکشه تا من دستم تراز بشه. ببین دوست عزیزان، اومدم بالا، تمام. ببین سرعت واگرای دستام یکی هستش و هیچ تفاوتی نداره. سرعت کلا باید محاسبه شده باشه. یعنی گفتم از فیزیک بگیر تا علوم ریاضی یک به یک در دازینگ دخیلن و باید رعایتشون کنی. اگر تراز گرفتن دستت مشکل ایجاد میکنه، پله بعدی رو نرو، گام بعدی رو نرو، شما اول روی تراز دستت کار کن که دستت تراز وایسه. اینا را چون دوستان امروز خیلی کامنت گذاشتن، گفتم براشون، دوستان مبتدی و حتی حرفه‌ای که خودم باشم، شما باشید، بازم باید بگم تراز خواهشن یاد بگیرید. تراز گرفتن دستا باید تو ذهنت حک کنی، نه که نگاه کنی به دستت. دوست عزیز من الان عینکامو برمی‌دارم، من اصلا نگاه به دستام نمی‌کنم. من دیگه عین یک راننده حرفه‌ای، عین یک راننده فرمول 1، عین یک تیرانداز حرفه‌ای. ببین من تا میام بالا اصلا نگاه با آنتنان، من حس میکنم دستام ترازه. اگه قرار باشه دستا تراز نباشه، یا دستگاه ایسان میره یا دستگاه ایسان میره، یا یکیش اینور یکیش اونور. پس دستگاه باید در کسری از ثانیه که شما سنس میکنی و میای بالا، اون موقع است که شما حرفه‌ای هستید و رو به حرفه‌ای گری دوستان عزیز پیش میرید. دوستان من، بحث تراز گرفتن دستگاه خواهشن خیلی روش تاکید کنید. نمیشه مثلا دوست عزیز من بیایی و با 2 روز تمرین، با 1 هفته تمرین، با 1 ماه تمرین بگی من جنس در آوردم. خیلی از دوستان عزیز هستن نوش جونشون موفق شدن، نشون میدن، بالاخره باشون در ارتباطم میبینم که چه قدرتی دارن در امر دازینگ زنی و نقطه زنی و کشف اشیا، و من خیلی خوشحال میشم اینا رو میبینم. بقیه دوستانم همین سبک و سیاق میان جلو و به همین موفقیت دست پیدا میکنن. پس دوست عزیز من، ابتدایی ترین کار تو دازینگ مهمه تا خدمت دوستان عرض کنم کلیدی ترین کار. یعنی دازینگ نمیشه بگی این فرمول اینطوریه 5% اون همش مهمه. دازینگ یک علم ناشناخته است تو ایران. تو کشور ما اصلا دازینگ فوق ناشناخته است اصلا. شاید در حد 1% هم نه 0.5% تو کل کشور بدونن دازینگ چیه، و منم که دارم توضیحات دقیق میدم خدمتتون که انشالله تغییر مهم در زندگیتون ایجاد کنید با توجه به این آورده هایی که این علم ناشناخته داره. دوست عزیز، همینطور که گفتم گرفتن کف دست، همینطوری کف دستت میگیریش رو 4 تا انگشتت، بعد که یعنی دقیقا آنتنان باید رو به 60 باشه، نه اینکه برگرد یکیش پایین باشه، نه 2 تا آنتن میاد پشت دقیق اینجا که 60 سال روی چیز نگرش میداری رو 4 تا انگشتت،
دوباره گویی کردم ولی نیازه که دوباره دارم میگم. 60 تا سوار میکنی، خوراک طلام که تو دستته، راحت میای بالا. ببین دوست من، به این میگن واگرایی با سرعت یکسان، به این میگن تراز گرفتن دست. تراز گرفتن رو باید ذهنت حذف کنه و درکش کنه و تو ذهنت حک بشه که برای شب ساعت 12 شما باید با صبح ساعت 9 یکی باشه. تو دل تاریکی شب با بهترین روزی که نور روشن بالا سر آفتاب میدرخشه باید یکی باشه. دازار اونه که بتونه ذهنی دستشو و هر دوتا دستشو تراز بگیره که این دوتا آنتن با قدرت بسیار بسیار سریع منطقه را کاوش کنه. دوستان پس یک در دست گرفتن آنتن، دو تراز گرفتن. تراز گرفتن خواهش ازتون میکنم دوستان، خواهش میکنم راحت از کنارش رد نشه. بگی خب من گرفتم، خب من کجا را بزنم؟ داداش اول تمرین کن، 1 ماه، 20 روز، 2 ماه. من کلا 80 پارت با لایو و 85 پارت، حالا هرچی من در خدمتتون بودم. حالا فرض کن 85 تا 40 دقیقه، نه 1 ساعت، با 85 ساعت من که تمام مطالب نمیتونم به شما بگم، شما هم بالاخره باید رعایت کنید تا دازور حرفه‌ای بشید. 85 ساعت من گلچینی از بهترین تکنیک‌ها دارم ارائه میدم، ولی دنیایی از تکنیک‌های دیگه مونده. گفتم تکنیک‌های میلیارد دلاری مونده که بهت میگم دازور عزیز فلان چیز رو انجام بده، ببین چیکار میکنی، بعد متوجه میشی که چطوری باید به دل هدف بزنی. دوستان دازینگ از لحظه که تو دستت میگیری باید حواست بهش باشه تا لحظه که جمعش میکنی. دست کسی، دوستان مبتدی، دست کسی بهش نخوره، دست خود دازور بهش بخوره. پارچه نمدار همیشه همراهتون باشه جهت تمیز کردن. خوراک گذاری حتی المقدور سعی کنید خوراک گذاریتون اگه دست چپید در نزدیکترین حالت به پایه و آنتن، اگر دست راستید هم همینطور. حالا اگه حلقه بود که روی شست سوار کنید خب میاد نزدیک، عالیه. اگر هم دیگه از طلا استفاده کردید یا یه چیز دیگه میاری در نزدیکترین حالت. ببینید الان تو کف دست منه ولی در نزدیکترین حالت ممکن هستش. دوستان من یه موضوع هم خدمتتون بگم، برد طولی دازینگ خیلی زیاده. اینی که مثلا شما اینجا را زدی و مراحل هم طی کردی و حرفه‌ای هم شدی، دیگه خواهش میکنم حالا نرو 100 متر جلوتر باز بزن، خستگی به بار میاره. 300 متر 400 متر حداقل جابجا شو. اینا برای کی میگن؟ اینا برای دوستداران حرفه‌ای دازینگ، برای افرادی که فوق حرفه‌ای ان. ولی دوستانی که الان آماتورن و دارن مراحل رو با ما طی میکنن، شما هر 50 متر اینجا زدی 50 متر جلوتر هم بزن. الان من یه مقبره هست با دوستمون میریم اینجا، نزدیکه مقبره، سنگاش کامل چیده شده، اینجا رو براتون میزنم و اینجا هم یه توضیحاتی بدم خدمتتون که چطوری باید بزنید. دوست من همینطور که میبینید این تپه کلن آثار باستانی هستش و میریم مقبره هم نزدیکه، یعنی از شیب‌های دو طرف شیب تپه مقبره هستش. این مقبره هم همینطور که میبینید در نزدیکی ماست. ما دیگه نباید از این نزدیک‌تر بریم. ما خب نمیشه بریم رو خود این مقبره. این مقبره با سنگ‌های بسیار بزرگی کار شده، سنگ‌های بهشون میگن خرسنگی، حالا یا سنگ‌های به اصطلاح سنگ‌های بزرگ توش به کار هست. این خرمنی هم هستش. سیستم این مقبره اینجا خورشیدیه، به هر سمتی هستن. ببین دوست از من الان همینجا میخوام یه سنس کنم و یکی بزنم. ببین دوست من دوباره یه بار دیگه عزیز دلم با توجه به وزش باز سرعت یکیه دوستان. به این دلیلی که میگم دقت کن و دقت کن. یه بار نه 10 بار بزن. دوستان عزیز یه مطلب کلیدی هم که هست، شما اگر بیایید رو خود مقبره، ببین مقبرمون شکل چیزی داره، یعنی عجیبی داره، گرده، چطوری هستش من نمیتونم توضیح بدم. نمیشه بیایم رو خودش وایسیم. من بیام روی خود این قبر وایسم اشتباه محاسباتی کردم، این نقطه حساب میشه. من به چه دلیل میگم؟ من میگم همیشه 20 متر 15 متر 10 متر، مثلا آقا من اینجا مقبره است، من باید 15 متر جلوتر وایسم.
ازش فاصله بگیرید در 4 جهت، شمال، جنوب، شرق و غرب. فاصله بگیر، مقبره رو بزن. اول با طلا بزن، بعد با نقره. 3 بار با طلا بزن که خیالی راحت بشه، 2 بارم با نقره بزن. حالا اگر دوست داشتی با مفرق هم بزن. 7 جوشن که دیگه مبحثش جداست، هم با خوراک طلا شما میگیریدش، هم با خوراک نقره. این دیگه مبحثش جداست. دوستان عزیز، همون مثلا محدوده ای که همین کیف حمل دازینگ من هستش، ببین ما وقتی در این چیزم باشیم، اینا برای دوستانی میگن که حالا آشنا میخوام بشن به کانال تازه آماتورن. ما وقتی اینجا بزنیم، درست اختلاف ارتفاع داریم نسبت به خود این تپه اولی که درخش روشه، ولی دوستان من همینجا که شما بزنید اونجا را پوشش میده. ببین اگر ما همین محدوده یه چیزا بگیریم تا روی تپه، همون قبری هم که جلو همین کیف حمل دازینگمون هستش، ببین دوستان عزیز میگه چیزی نیست، خیلی راحت اینجا رو هم بگیریم. ببین دوستان من، یعنی من همه جهت رو دارم به شما نشون میدن که فقط بدونید تراز گرفتن دستگاه یعنی چه. تراز گرفتن، من تو 10 ثانیه هم کمتر دستم رو تراز میکنم با محیط اطراف. رو تراز گرفتن دستتون خیلی کار کنید. رو ببین دوست من، سرعت 2 تا آنتنا داشته باش. ببین عزیزم، به این میگن تراز گرفتن دستگاه. عزیز دلم، وقتی میگم تراز بگیر یعنی سرعتت باید دقیق و قابل حساب و کتاب باشه. دوستان در ادامه با ما باشید. دوستان عزیزم، وقتی یه موضوع بسیار مهمی هم که اینجا باید شما دقت کنید، وقتی در یک شیب یالا مقبره قبرستونایی در یک چنین شیبای باستانی همیشه هستن، وقتی اینجا دازینگ میزنید، اونم اول گفتم با خوراک طلا، دوم با طلا، سوم با نقره. وقتی شما این تپه‌ای میبینید روبروتون، اینجا دازینگ بزنید، اجازه بده به تو میگم نصف این تپه یا که روبرومونه دازینگ میگیره. یعنی شما تا وسط این تپه که برید بالا، دوباره باید شروع به آنتن زنی کنید، چون اختلاف ارتفاع با ما داره. دلیلش چیه؟ دلیلش اختلاف ارتفاعی که با ما داره. من الان اینجا دازینگ بزنم که دقیق مثلا دوست فیلم بردارمون رو آنتنا چیز کنه، ببین بعد از سنس کامل من میام بالا که خودی تپه رو کاوش کنم. این دوست من، خب وقتی میگه نیست، یعنی منظورش تا 50 متر از این سر بالایی تند ما طی کنیم، چون دیگه روی خود تپه رو پوشش نمیده. اونجا چون ما اختلاف ارتفاع داریم، باید دوباره جا به جا بشیم یا باید بریم از بالا بزنیم. اینا مطرح کردم دوستان، کلاه سرتون نره. ولی نه، اینطوری که من بزنم یه مبحث جداست. من اینطوری که روبروی این اونور تپه بزنم، 2 تا درختی که بغل تپه هستن، اینجا رو بگیر. ببین دوستان، اینجا دیگه اون شیب روبرو ما گرفته، یعنی دیگه من نیازی ندارم برم اونور تپه، اینجا زدم نیست. ولی اختلاف ارتفاع چیزی که ما باید با گام برداشتن و با رد کردن چیزش کنیم، غلبه کنیم برش. ما هرچی بریم جلوتر، وقتی نصف این تپه رو زدیم، الان اگه دوستان دقت کرده باشن، دقیقا یک مقدار مقبره هم همونجا هستش. الان میریم جلوتر که این تکنیک هم دقیق تر برای دوستان ما توضیح بدیم. خدمت دوستان عرض کنم، دوباره اینجا عرض کنم خدمتتون، نکات ریزی هستن ولی کلیدی ها. حالا یه مطلب عجیب دیگه اینه دوستان عزیز که این زمین ها رو میبینید، زمین های زیر دستمون. حالا یه چیز دیگه داره، یه موضوع دیگه داره. زمین های زیر دست ما اینجا با یک آنتن راحت چیز میشن، اوکی میشه کارشون، میفهمی، اسکن میکنه بهت میده. الان این زمینایی که زیرمونه، چون ما روشون دیگه مشرفیم، رو اینا رو تپه. ببین دوست از من، ببین میگه طلا نیست. وقتی نیست من دیگه میرم تا اون بغل اونجا راه مالرویی که از وسط زیر اون صخره‌های بلند و رد میشه، یعنی تا اونجا را پوشش میده. من اینجا که میزنم تا اون مال، این چیز راه مال رو قشنگ تو دیدتون هستش، از بغل این
رشته کو رد میشه و زیر همین صخره، یعنی تا زیر دقیقاً تا لب اون جاده رو من الان دارم میگیرم و الان هم دستگاه داره آمار بهم میده که از طلا خبری نیست. حالا برعکسش اینجا نه، اینجا دیگه چون من مسلطم روبروی این تپم، هر چیزی روبرومه تا 1 کیلومتر من پوشش میدم به همین راحتی با این سرعت یک نواخت. خب بس اینه که ما باید جابجا بشیم. ما اینجا همین راهی که میبینید رو تپه است و یه چند تا مقبره هم میبینید که همینجا از دور سنگاشون پیداست. ما تا اونجا را میتونیم تحت پوشش قرار بدیم. بعدش یا باید بریم روی خود تپه رو به پایین بزنیم، یا اینکه توانشو داشته باشه پله‌ای بری که خسته کننده است. دوستان با ما باشید در ادامه. دوستان عزیز، همینطور که میبینید ما مجبور بودیم یه بخشی از این سر بالایی ها بیایم که شما مسئله رو بهتر درک کنید. ببینید تو این محدودم چند تا ما قبر اینجا داریم که 90% خاک گرفتدشون، یعنی زیرن. خب ما از نقطه آ که اونجا بود پایین بود زدیم تا اینجا را گرفت. حالا از اینجا به بالا شما اختلاف ارتفاع را حساب کنید. شما الان ما اینجا بخوایم بزنیم دوستان، این نکات ها به ذهنتون بسپارید، نرین روی منطقه خوب و عالی به خاطر برداشت بد از اون محیط نتونید به موفقیت برسید. الان چون ما شیبمون بسیار تند هستش، بیشترین محدوده‌ای که دازینگ به ما بده تا پشت همین سنگ، تا بوته بالایی نه، اون درخچه خیلی بالاست، تا حدوداً 20 متر بالاترمون ما میتونیم اینجا مانور بدیم. ما یه دستگاه هم که اینجا بزنیم دیگه بقیهشو باید بسپاریم به چی؟ باید بریم از روی خود تپه بیایم پایین. ما اینجا پای تپه است، پاشنه تپه است. ببین دوست من یه سنس دوباره میای بالا، یکی دیگه دوستان عزیز، یکی دیگه دوستان عزیز، یکی دیگه دوستان عزیز. خب ما دیگه این ارتفاعی که پشت سر من میبینید، تپه‌ای که پشت سر من میبینید، دیگه ما تا 20 متر پشت سر من چون شیب تنده دازینگ دقیق چیز کرده، اسکن کرده به ما داد. حالا بقیه رو باید از بالا بزنیم دوستان، اینا فراموش نکنید. یعنی ما باید بریم از بالا بقیه رو بزنیم. این نیست که شما اینجا بزنید بگید تا روی اونا گرفته، نه، چون این اختلاف ارتفاع رو ما مسلط با ما نمیتونه. ولی پایین دست هر چی بگی ما الان راحت دستگاه میتونیم بزنیم. پایین دستمونا، زمینای اطراف، هر طرفی که زمین باشه ما روش مسلطیم و با بدون اینکه جابجا بشیم در یک نقطه وامیسی، چپ راست شمال جنوب تا میزنیم با بهترین کیفیت و بهترین نتیجه گیری، چون اختلاف ارتفاع داری و مسلطی روشون. دوستان عزیزان، خدمت عزیزانم که عرض کنم، دنبال نشانه ها یه چیز بسیار مهمی هم بهتون بگم. دستگاه دازینگ نشانه خانی نداره که بیای بگی این اسب، این رخ عقابه و این رخ لاک پشته. این خودش همه چی به شما میگه، همه چی جلوی چشم شما میذاره. حالا نقطهش بود اونجا قدرتمندتر عمل کنی، کابل بزن، 4 تا میل ارت بزن، حرفه‌ای فوق حرفه‌ای هستی اونا رو نزن، با همین کافیه برات. ببین دوستان، من دارم تمام نکات به شما گوشزد میکنم که چیزی از زیر دستمون در نره. دوستان عزیز، اکثر مقبره ها پنهونن. 90% از مقبره ها دنیایی از خاک روشون رو گرفته. بحث 2-3 هزار سال قدمت دنیای، حالا ایلامی اینا بماند که بیشتره، ولی خب ما همینا رو هم میگیم 2-3 هزار سال دنیای از خاک روشون. شاید بعضی جاها مقبره ها آبی
روی مثلا شیب مثل اینجا تپه بعضی از مقبره ها سنگاشون بیرونه. به چه دلیل؟ به دلیل اینکه بارون و برف که میاد از حجم خاک روشون کم میکرد و الان پیدا شدن. ولی اینا میگم 90% از آثار و علائم وجود ندارن که شما بخوای با چشمت ببینی بعد دستگاه بزنی. شما همه چیا بسپار به دازینگ. این زمین بایی را بسپار به دازینگ، تخت جمشید هم بسپار به دازینگ. دازینگ میدونه پای کدوم ستون تخت جمشید بار هست، بهترین اشیاء باستانی است و توی کدوم زمین بایی هم که هیچ گونه نشانه ای نداره که قابل رؤیت باشه و ببینی، راحت میتونی دستگاه آنالیز کنه، اسکن کنه، میلیمتر به میلیمتر، وجب به وجب اون منطقه رو بهت ارائه بده. پس گول محدوده و منطقه رو نخورید بری اونجا. خب اینجا که آقا نشونه ای نیست، دوست از نه تو دنبال چه نشونه میگردی؟ مگه گاف صندوقی که دیدش توش باشه عزیز دلم؟ دلار هم پرش چیده باشه یا پوند یا یورو؟ اینطور نیست که. خاک همه جا را گرفته، گذشت سالیان ساله، هزاران ساله. دیواره صخره‌ای هم باشه رسوبات مده روشا گرفته. مگه میشه با چشم ببینی و نظر بدی؟ اگر قرار با چشم یا با ذهنت بری سراغ کار 100% به خطا میفتی و 100% خطا میزنی. پس دوست عزیزم فقط بسپار کارا به دازینگ. دازینگ یا بذار با آرامش کارش انجام بده. نه چیزی برش قالب کن، نه چیزی بهش تأمین کن، نه وزنه‌ای ببن رو نوکش که کلش بیاد پایین، نه نمیدونم چیز همین فلز سنگین سمی اسمش یادم رفته، جیوه، نه جیوه بهش اضاف کن، نه نمیدونم وزنه ببن رو آنتن. بابا این آنتنا باید با کوچکترین انرژی واکنش نشون بده. اگه شما قرار باشه وزنه ببند روی آلا کلنگی پیدا میکنه دستت میاد پایین، خود چطور میخوای کار کنی؟ تحت هیچ شرایطی، نه پلاستیکی، نه دستکشی، نه چیزی، دستت باید مستقیما در ارتباط و اتصال کامل به خوراک و بدنه باشه و در نزدیکترین حالت آنتن که خوراک قرار میدی و دستگاه تمیز باشه. هیچ گونه چیزی هم بهش اضافه نکن، نه سرب، نه چیز پلاستیکی، نه بولبرنگ. آقا بولبرنگ چی میخواد درون یه پایه؟ خب بولبرنگ جای این طلا را میگیره، جای اون نقره را میگیره. شما چی میخوای پیدا کنی؟ دستگاه باید اتماش یکی باشن، ساختارش یکی باشه تا انرژی مورد نظرت بگیره و تحویل شما بده و شما هم هیچ دخالتی نباش روش داشته باشید. ذهنت روش دخیل باشه، دستت روش دخیل باشه، نگاهت، چشمت آقا چشمت یه لحظه اون صخره پشت سر من دوستمون بگیره. چندین غار و چندین جای بسیار قشنگ داره. زن بخواد نگاه کنی میگه عجب جاییه. کافیه زن بره اونجا زوم کنه، دیدت هم زوم کنه، ناخودآگاه دستگاه هم الکی اونجا را پیش یک آدم مبتدی میزنه. اصلا هم خودآگاه هم ناخودآگاه همه چیزا باید از دازینگ جدا کنی. دازینگ باید فقط فرصت بهش بدی. سنس بیا بالا. به همین راحت. یعنی چند لحظه من وقتی میام دازینگ میزنم از جهان و هر چیزی درون اون هست میبرم، از همه چی بریدم میام اینجا. برام مهم نیست دوز ماشین رو ببره، نمیدونم اونجا چه اتفاقی افتاده، یه سکه اینجا یکی پیدا کرده، اصلا مهم نیست. من باید دستگاه دازینگ رو بذارم تا خودش بهترین مکان و بهترین لوکیشن رو به من بده. ببین دوست عزیز به همین آرومی، یعنی اصلا انگار یه پرنده ای تو آسمونی، اصلا مثل که با جریان هوا داری جا به جا میشی، هیچ وزنی هست اصلا من متوجه نیستم چی تو دستمه، اصلا من وزنی تحمل نمی کنم. حالا بعضی از دوستان زنگ میزنن آقا سبک سنگینه. دوستانی که با سنگینی کار مشکل دارن کمربند رو تراش بدن، صفرش کنن اگه میخوان این کمربند رو صفر کنن و یک لایه برداری منهای 5 سانتی که آنتن فرو میره تا اینجا رو آسیب نزنید. از 5 سانت به پایین چیز میتونید یه لایه برداری با دستگاه یک تراشکار فوق ماهر کمربند رو به صفری ببره و اینجا رو هم یه تراشی بده که وزن بیاد پایین. دوست من اصلا بحث اینه که میگم شما نه وزن احساس کنید نه چیزی تحمیل کنید. پس یک
بالانس، اصلا ریلکس گرفتن، خودتون ریلکس باشید، در آرامش ذهنی و روحی روانی کامل باشید. دو در دست قرار گرفتن بسیار عادی. سه شستاتون رو پشتش سوار میکنید. چهار تراز گرفتن مهمترین نکته در دازینگ. اگه نتونی دستت تراز بگیری، جنسی در 2 متریت هم ردش میکنی. اگه حتی 10 برابر گنج شبرغان افغانستان هم باشه، اون یا گنج حالا کشورهای خودمون، حالا چه زیویه، چه جوبجی، چه همین کلماکره، حالا خیلی از مناطق هم که لون نمیره، کسی نمیگه، بالاخره اینا رو داشته باشید. اگر مسلط نباشید، در 2 متری شما هم جنس ممکنه شما از کنارش رد بشید. پس تراز گرفتن دستگاه رو خیلی کار کنید، طوری کار کنید که وقتی، یعنی میخوام تکنیک رو بهتون بگم، وقتی شما حرفه‌ای شدید برای تراز گرفتن، موقعی که سنس روی زمین انجام دادید اومدید بالا، کمتر از 5 ثانیه دیگه طول نکشه، یعنی کمتر از 2 ثانیه ببینین و سرعت ها رو هم یکی ببینی. چشمت هم دنبال هیچ کدوم، نگاه به هیچ آنتنی نکنی دوست من، مثل اینکه تو ماشین نشستی بخوای هی نگاه بین آینه اون آینه کنی. بابا اصلا کار نداشته باش، تو رانندگی تو بکن، ول بکن، ماشین خودش اتوماتیک خودش کاراشو میکنه، خودش میاد، فقط هدایتی داری انجام میدی. دوست عزیز من ببین، من الان این واکنشو داشته باشید، من اصلا ندیدم، نه نگاه به آنتن چپ کردم، نه نگاه به آنتن راست چپ کردم، هیچ کدومش برای من فرقی نداره. من فقط باید بتونم دستمو تراز کنم که واکنشم یکی باشه، سرعت همگرا و واگرا، حالا اگرم اومدن به هم با یک سرعت عالی همگرایی داشته باشن. ببین اصلا من همین طلا رو میذارم، همگرا یعنی این، حالا من طلا رو گذاشتم زمین، همگرا یعنی همین طلایی که من گذاشتم. ببین من رو بروش وایسادم، ببین این همگرا. هر دو آنتن با یک سرعت مساوی میان، سرعت مساوی، چه حین واکنش و چه حین همگرا واگرایی، چه باز بشه چه بسته باشه، سرعت باید یکی باشه. دوستان عزیز من، دوستان عزیز، همینطور که بهتون گفتم، مناطق خواهشن شما را به اشتباه نندازه. این که بیای با دیدت، با چشمت، با ذهنت دنبال یه چیز، آقا نوشته روی سنگ نیست، اصلا تو چیکار داری نوشته زیری سنگ باشه؟ بارها شده در یک سنگی که اصلا شاید ذهنت نکشه، یک سنگ اصلا تراش بد ترکیب، اصلا زمخت سنگ هست، این یه LED چند 20 برابر یه LED اندازه یه اتوبوس ولوو تراش دادن، هیچی نداره. یه سنگی میبینی به بدترین شکل، اصلا هیچ تراشی نداره، هیچی درونش نیست، 10 قطعه در کنارش در اطرافش جنس هست که من با چشمای خودم دیدم و لمس هم کردم. پس دوستان گول محیط رو نخورید. محیط این نیست که به شما تلقین کنه آقای دازور اینجا هست یا نیست. اصلا محیط شما آمدید، چه تخت جمشید باشه، چه بیابون برهوت، چه شهر سوخته سیستان باشه، تو دستگاه تا بزن ببین این دازینگ کجا رو به تو میگه. نه ذهنتو برش تحمیل کن، نه دستتو، نه دیدتو، هیچی برات مهم نباشه. هر جا اگر 2 متریتن یه سکه پیدا کردی، انگار نه انگار، برش دار بذارش پشت، یه دستگاهی بزن ببین، شاید 100 تا دیگهش 200 متر اونورتر ریخته باشن. نمیشه اینطوری دوستان. پس این نکاتو دقیق رعایت کنید. در ادامه دوستان با ما باشید. همراهان گلم، همینطور که میبینید، ببین دوست عزیز من، این سنگ یه سنگ روی قبره، یعنی سنگی که الان من یکی از دیوارهای قبره ولی اومده بیرون. دلیلش چیه؟ دلیلش این شیب اطرافه. ببین شیب بغلمون الان بخوایم بگیریم، چون بارون زیاد اومده، حالا شاید قبر رو به این ور باشه، شاید رو به اون ور باشه. من اینجا میخوام یه تکنیکی برای شما اجرا کنم که شما ببینید. این خوراک طلاست. ببین من اگر اینجا رو الان میخوام با خوراک طلا بزنم، ببینیم این مقبره چطوری هستش. ببین دوست عزیز من، ببین من یه سنس میکنم و خود قبر رو میزنم. قبرها هم در شکلهای مختلفی هستن اینجا، یعنی چند تاش که ببین دوست عزیز میگه طلا نیست. حالا بار دومم میزنم، خب به من آمار نداد، من خوراک حذفش میکنم.
من خوراک هست میکنم میدم دست دوست فیلمبردارمون که بعد بندازه پشت سرش. خب من دستگاهمو تمیز میکنم، میخوام ابعاد بگیرم. ابعاد گرفتن دوستان این نکته رو بعد باید خیلی توضیح بدم براتون، ولی آخر فیلمه باید یه اشاره کنم. شما میاید هم با 2 تا آنتن میشی کارو کنی، دستگاه تو تمیز میکنی با دستمال، با یک دستمال نمدار دوستان. حالا بس اینجا که من دارم، من یه آدم حرفه‌ای ام، راحت کارمو بلدم، ولی خب چیزتون رو، هم دستاتون رو هم این پایه و آنتنا رو پاک میکنید. حالا میخوای این ابعاد رو به دست بیارید. این مزاره، ما نمیدونیم الان شکلش سازه زیره، تنها نشونه که ما داریم اینه، ما نمیدونیم سازه جنوبی شمالی شرقی غربی چطوریه. من الان با تک آنتن دست راست، چون راست دستم، اگه چپ دست بودم با چپ میگرفتم، ولی الان من با تک آنتن راست میخوام این ابعاد رو بگیرم به شما تحویل بدم. من میخوام بفهمم این مزار شکل و قیافه ساختار زیرش چطوره. ببین دوستان خوراک حذف کردم. ببین دوستان میاید فاصله میگیرید از دوست فیلمبردار. من خواهش میکنم که آنتن دست راست من رو دقیق زیر نظر داشته باشه. من از قبر فاصله میگیرم. الان ببین من چند متر از قبر فاصله گرفتم، حدودا یه 3 متری فاصله گرفتم. خب من شروع به حرکت میکنم با توجه به ساختاری که اینجا اومده بیرون. حالا بقیهش که زیر خاک من بخوام بزنم 10 تا شاید قبر بدون جنس پیدا کنم، ولی میخوام به شما اینا یاد بدم. من حرکت، ببین دست من یکم فرصت بهش دادم، مایل شد اومد اینجا، میگه خودتو تنظیم کن. من اینطوری باد وایس. ببین به من داد آمار، به من داد، من اینطوری بودم، دستگاه اومد اینطور وایسا، یعنی آیه دازور خودتو در راستا قرار بده. الان من در راستا قرار میگیرم. دوست فیلمبردار من زوم کنه روی آنتن که ببین شکست آنتن مون. ببین صاف وایساده، من گام آروم. ببین دوستان وقتی میگم گام بردارید یعنی چه؟ یعنی آروم گام بردارید. این مقبره شروع میشه و اینجا آخر قبره. ببین اینجا زاویه است. خب الان من دوباره رو به زاویه پایین وامیستم. ببین دوستان من میخوام دقیق برات در بیارم. ببین ادامه میدم. ببین دوست عزیز دقیقاً روی خود سنگ. دوست فیلمبردار خواهش میکنم سنگم بگیره با موازات آنتنی که من دارم، یعنی آنتن دقیقاً روی خود سنگ قبر که بغل من هستش چیز کرده، قفل کرده. خب میگه الان برگرد. من دوباره برمیگردم تو همین راستا. ببین حرکت میکنم در موازات آرام. ببین دوستان وقتی میگم آروم یعنی آروم. ببین دوستان اینجا شکست کامل داریم، زاویه 90 درجه. پس ببین ما الان تازه متوجه شدیم. ما چیا متوجه شدیم دوستان؟ ما متوجه شدیم اون گوش آخر مزاره، یعنی سنگی که اونجا پیدا شده ته مزاره، انتهای مزار. ببین اگر ما بخوایم متراژ کنیم از روی حدس و گمان، این 1 متر، این 2 متر، این 2 متر و نیم، 2.5 طول قبر هستش تا سنگی که اونجا گذاشتم 1.20، 2.5 در 1.20. میگم دازینگ با شما صحبت میکنه، به شما دید 1000 چشمی میده، یه تلسکوپ هابل در اختیارتون میذاره. چی همینه. ما این سنگ دیدیم نمیدونستیم اینجا کجای قبره. حالا شاید ما میگفتیم شاید قبر اونوری باشه، یا شاید قبر این دیواره بالایی باشه اونجا باشه، دیواره دیگه زیره، ولی دستگاه به ما گفت این دیواره پایینیه، اینجا دیواره بالاییه و تا اینجا هم ادامه داره دوستان، و تا اینجا هم ادامه داره. ببینید این تکنیک ها را روشون کار میکنیم و بازم میکنیم خدمتتون که باز بکنیم با چشم خودتون ببینید. اینا را گفتم که دوستان متوجه بشن دازینگ چی است و با چه علم ناشناخته‌ای طرف هست. دوستان عزیز امیدوارم مباحث امروزم به دلتون نشسته باشه. فقط همین تراز کردن، من کار ندارم مباحث دیگه را. دنیایی از تکنیک، دنیا از گفتم تکنیک میلیارد دلاری رو میکنم، رو برای اولین بار در سطح جهان که مثل توپ صدا کنه. تکنیک میلیون دلاری هم پشت سرم میدارم که دوستان موفق بشن، پولشون
به گزاف نره، سرمایه گذاری رو سیستمی چیزی نکنن، در نهایت آرامش، در نهایت دقت یان زندگیشون از این ور به اون ور کنن. دوستان عزیز، مباحث زیادی مونده، امیدوارم همیشه در زندگی یه آس برنده تو آسین داشته باشید و همیشه آس رو کنید دوستان، مانا و پایدار، تا فرمول های ویژه و ابر فرمول های میلیارد دلاری. من هم ابعاد برای شما باز میکنم، هم سازه زیر به شما بدون بار میدم، سازه با بار در هر ساختاری، در تپه، در تومولوس، در دشت، در غار، مقبره‌های باستان مونده. دوستان به همراهیتون نیاز داریم، مواظب خودتون باشین. مانا و پایدار.